مهندس ناصر باقرزاده تجسم یک روح عاشق در فرایند یک ذهن مدون، ژرف، عمیق و گسترده. پس فرزانه و جاویدان و بدون مرگ. این پروژه معماری رو وقتی که برامون صحبت کردم با همه اجزایی که داشت و اینها، بعد گفتن که البته من یه چیزی بگم، اینها همش گفته شد ولی در معماری همه چیز بر اساس این روابط منطقی دو چارتا اتفاق نمیفته. تو معماری یه چیزی وجود داره که با همون صدای آروم و موقعشون این مصر رو از حافظ خوندن که حرف عشق در دفتر نباشد. چند وقت قبل از فوتش زنگ زده بودم به مهندس محسنی که همه منتظر خبر بد بودن. گفتش که نمیدونم مجان چرا چند وقت هرکی زنگ میزنه، تلفن که زنگ میزنه دلم آقا واقعا همه همکارا یک جایگاه ویژه‌ای داشت. از باقرزاده نمیشد بغلش کرد، یعنی وقتی می‌خواست بغلش بکنی توی دست جا نمیشد، بس خیلی گنده بود. همیشه وقتی بغلش میکردم این سریع کنم دستمو برسونم به این دست، ولی خیلی دوست داشتم بغلش بکنم. از وقتی دانشجو بودم از باقرزاده خیلی دوست داشتم بغلش بکنم. فرصت هم اونجا خب بالاخره جایی که من از باقرزاده نشید زرمانه برای از رفیقی من از باقرزاده خیلی بغل کرد. گنده بودش تو جا نمیشد، بعد این آخری ها جا میشد. از مسافرت که آمده بشون میشه مسافرت همه رفت که داشت به لحاظ جسمی کوچیک میشه، از زمان روحش داشت بزرگ میشه. باید یعنی من دیگه جاش اینجا نبود، باید میرم. جسم تحلیل میرفت ولی به جاش روح داشت سرعت عجیبی رشد پیدا میکرد دیگه. تقریبا میشه که مثلا پروازی شده بود، قد سبک شده بود که باید میرفت اینقدر اون جسم در واقع کوچیک بود و اینقدر اون روح داشت رشد پیدا میکرد. مثلا بعد از مریضی و حین مریضی تو این 2 ماهی که این اتفاق افتاد، به نظر من درجات رو خیلی سریع‌تر رفت بالا، خیلی سریع رفت بالا. یعنی شاید من از باقرزاده اول مریضی و آخر مریضی یا اون شرایط مریضی با هم قابل مقایسه. که یادم میاد یه بار توی درس طراحی معماری 7 که اون موقع پروژه مسجد معمولا موضوع بحثش بود، یه بار نشسته بودیم 6-7 نفر برای کرکسیون دورهشون. یکی از بچه‌ها یه پلانی رو گذاشته بود و داشت توضیح میداد که من توی زیرزمین این مسجد یک آشپزخونه طراحی کردم و گوشه این آشپزخونه هم یک بالابر گذاشتم که این غذا رو با مثلا دیگ و اینا منتقل کنه و بالا که کار راحت‌تر انجام بشه. ایشون یه نگاهی بهش کرد و گفتش که اینجا بالابر لازم نداره. گفت چی لازم داره؟ گفتش که این یه صلوات لازم. چطور؟ گفت اینجا مگه برای نذری دادن و اینا نیست؟ گفت تو با یه صلوات میتونی از طبقه منهای 3 یه دیگ 100 کیلویی شله رو به عنوان مثال ببری طبقه 5. این بالا بر تو باعث میشه که اون عده‌ای که اومدن توی اون جمع و اون مراسم و میخوان ثواب کنن یه مقداری در واقع بیکار بمونن و اون نیتشون برآورده نشه. واقعیت داستان اینه که همیشه فکر میکنم در همه شرایط، واقعا در همه شرایط یه استاد به تمام معنا مربوط به معماری نمیشه.
خیلی چیزای مهمتری من ازش یاد گرفتم که از کسی دیگه نمی‌دونستم. نیتشون یه چیزی بود که توی تمام کاراشون، توی همه جوانب زندگیشون هیچ گونه ریا، تظاهر و قلقشی نداشتن به زبان ساده و همه کارا رو با یه نیت خالص انجام میدادن و بهترین موردش همون تدریس تو دانشگاه بود که شاید هیچ منفعت مادی براشون نداشت، شاید خیلی براشون وقتگیر بود ولی اعتقاد خاصی به این قضیه داشتن. مهربان، صبور و استاد. جدی، محترم و دادن ارزش به دیگران. کمیاب و نادر، با وقار، فرهیخته با شخصیت. استاد، بزرگ، رفیق. متشخص، آرام، دارای فکر خلاق. حس تعلق، دوست داشتنی. جاشم خیلی خالی.